remember sinking post؟ یه پستی داشتیم در مورد sinking بود، یادتون هست؟ غرق شدن. امروز میخوایم که یه معنی دیگه از sinking رو بهتون بگیم، با هم همراه باشید تا بدونید معنی دیگه‌ش هم چی میشه. sinking یکی دیگه از معنی‌های sinking به معنی فرو رفتن یا سقوط کردن هستش. We're sinking or we are sinking. ما داریم سقوط میکنیم. We're sinking. یکی دیگه از لغت‌هایی که معنی سقوط کردن رو میده going down هستش. going down که going down رو بیشتر استفاده میکنم برای در واقع سقوط کردن. اوکی؟ باهاش جمله بسازیم. بگیم که داریم سقوط میکنیم. We're going down. داریم سقوط میکنیم. Going down. بگیم که اون سقوط کرد. He's going down. اون سقوط کرد. خب اینم از پست going down به معنی سقوط کردن. حالا نوبت توه. زیر همین پست برای من بنویس که هواپیما سقوط کرد. دوستان لطفا یادتون نره که ما رو حمایت بکنید، ویدیومون رو سیو بکنید و اینکه ما رو به دوستاتون معرفی بکنید و همچنین پستامون رو لایک بکنید. مراقب خودتون باشید و خداحافظ.